چی مگا امام ششم یزمو یقول اللہ یعنی خدا گفتا ہے، خدا گفتا ہے یقول اللہ عز وجل اذا اسانی، خداوند متعال گفتا ہے وقت ایک بندے از من اسانی مرا معصیت منا من عرفنی باوجود ذکر مرا میشناسه، مانندی موها خدا را میشناسی تا یک گندی بگی خدایا روزه میگی چون که خدا را خبر داره. یک انگریز، یک اوزی، یک ایتیست، یک کسی که ملحد است و گناهی که گناهی شما فرق داره و معرفت نداره و اطلاع نداره. خدا چی میگه؟ امام صادق زبانی خداوند متعال اذا اسانی من عرفنی، مگه مرا خبر داره که میشناسه مرا. چی میگه؟ سلطت علیه من لا یعرفنی، مگه ما افرادهایی را بر